بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلی الله علیه و سلم. اما بعد، خلاصه در درس‌های پیش برادران گرامی، شنوندگان گرامی، درباره جن گفتیم در زبان عربی چیست و اصطلاحاً چیست و چی میخورند و از چی شدن، از چی آفریده شدن. امروز درباره نمودهای جن چی شکل دارند و نمودهای جن سخن میزنیم. میگوید که جنیان، نمودهای جنیان یا که پریها یا که دیوها در یک شکل نیستند مثل انسان، ولی آنها به سه شکل می آیند. در حدیثی از پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله آمده است که عن ابی ثعلبة الخشنی ان رسول صلی الله علیه و آله قال، پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله فرمودند که الجن ثلاثه اصناف، جنها سه نمود هستند، سه خیل یا که نمود هستند. صنف لهم اجنحه یطیرون بها فی الهواء، لکن نمود آنها، یک خیل آنها چی است که پر دارد، در هوا میپرد، پر دارند، در هوا میپرند. و صنف حیات و کلاب، یکی از خیلها نمودهای آنها چی است؟ مثل مارها و مثل سگها. این یک نمود دیگرش. نمود دیگرش و صنف یحلون و یضعنون. این نمود دیمش، این نمود سومش است که میگه که ای یحلون، در یک جا اقامت میکنند، زندگی میکنند، و یضعنون و یرتحلون، از یک جا زندگی میکنند، بعد یک جا به یک جا میکوچند. این حدیث امام حاکم است و شیخ البانی صحیح گفته. پس گفتیم که آنها سه نمود هستند. نمودهای هستند که نمودهایی که گفتیم در هوا پر دارند، در هوا میپرند. گفتیم این از نمودهایی هست که همون نمودهایی که پر دارند میپرند، همونهایی که به آسمان میرفتند و گوش فرا میدادند. برای چی؟ برای که از آسمان خبر بیارند به چی؟ برای زمین، برای فالگون ها. و آنها را حتی میگن که جن طیار یا که ریحانی. جن طیار ای جنی که میپرد، یعنی که همون جنهایی که میپرند. و جنی که طیار هست که میپرد، بعضی از آنانی که در همین خاصیت رقیه شرعی، طبیبانی که معالجه چرا مسلمانان رو معالجه میکنن به همین رقیه شرعی، میگوید که این یکی از نمودهای چی است؟ یکی از نمودهای جن هست که در انسان میدراید. برای به نهایت سبک است و در یک جا ثابت نیست. وقتی در انسان که میدراید در یک جا ثابت نیست، بسیار سبک است، تیز حرکت است، ولی بسیار چی است؟ بسیار سختگیر است، بسیار ضرر رسان است. در یک وقتی که در یک جسم انسان نمیایستد، وقتی که زورش آمد و کمتر دشواری کرد و قرآن خواندن میبرد میرود، خطر ایست کرد میبرد میرود، مگر که در حالتی که جادوش کرده باشن و از همون چی بدن انسان برآمدن نتواند. این میگه در میتواند در جسم انسان به آسانی درآید. بدون طریق، به طریقه جادو یا طریقه مس، یعنی که مس جن میگن کو، و بسیار قدرت دارد، قدرت تحمل دارد که در وقتی که میخوانند قرآن یا که رقیه شرعی میخوانند میتواند تحمل کند، صبر کند، همون رقیه شرعی را مدتی دراز تحمل میکند. چقدری که مثلا همون آدمی که قرآن میخواند یا رقیه شرعی میخواند، اینا میتونن چی تحمل کنند. برای همین انسان باید، کسی که رقیه میخواند، باید اینها را آهسته چی قرآن خوانده، رقیه خوانده، اینها را ضعیف کند، در حالتی که چی بعد برآوردن آسان میشود. ولی حالتهای میشود که انسان بیمار هوش خود را چی بیهوش میشود. حتی در بعضی وقت میشود که انسان دست و پایش چی میشوند؟ شل میشوند، شل موقتی میشوند، پارالیز میشود. مثلا در وقت خواندن رقیه، مثلا سر انسان بسیار درد میکند، یا که درگان بدنش، درگان منطقه بدنش، جایهای بدنش درد پیدا میشود، که آنها امین جنها از همه چی، از همون نمودهای دیگرش بسیار قوی تر است در بنیان و در چی، برای که یعنی که در همین نیرو، در قوت زورتر و چی است، تواناتر. گفتیم دویم نمود اینها، خیلی اینها گفتیم که چی است، که آنها را صنف چی میگن؟ نمودهای حیوانی، به شکل حیوان میگن، در شکل سگ یا در شکل حیوانات دیگر. اینها میگن مسخ شدگیان، یعنی که از یک حال به حال دیگر تبدیل یافتند. خیلی که در وقت بنی اسرائیل الله عز و جل بعضی از مردمان بنی اسرائیل تبدیل داد از یک شکل به شکل دیگر، مثلا از این شکل انسانی به شکل میمون یا به شکل خوک آنها را تبدیل داد. خیلی که از عبدالله ابن عباس روایت است که فرمودند قال الحیات مسخ الجن صورتا، میگه مارها اینا مسخ یعنی که از تبدیل یافتن از یک شکل به یک شکل. خداوند از یک انسان مثلا به شکل چی میمون یا که چی مثلا خوک میگردد. این میگه که مارها مسخ جن، یعنی تبدیل یافتن به چی؟ به مسخ الجن صورتا، در صورت میگه به شکل چی ان؟ به شکل جن مارها. کما
مسخت میگه قرد و الخنازیر، خیلی که تبدیل یافته است، مسخ شده است. میمون ها و خوک ها از چی؟ از همون مردانی که در بنی اسرائیل بودن، همون اصحاب سبت میگن. و یرا امران خدا وقتی که سخن خداوند انجام اجرا نکردن و نافرمان روایی کردن، خداوند آنها را از چی؟ بعضی آنها را به خوک تبدیل داد و بعضی آنها را صورت آنها را به خوک و بعضی صورت آنها را به چی؟ به میمون. حدیث در طبرانی و امام البانی صحیح است. گفتیم سیم شکل آنها، گفتیم چی؟ گفتی در حدیث گفت که یحلون و یضعنون، ای در یک جا اقامت میکنن، زندگی میکنن، با از یک جا به یک جا دیگر میروند. یعنی که در همین حالت میگوید که اینها چی؟ گفتیم نمود دیگه بخشی در نمود دیگه گفتیم وقتی که انسانایی که چی میکنن، طبیبانی که علاج میکنن مردم رو که جن دارن، میگوید که این شکلی که در مثل سگ است و مثل چی، آنها همون طبیبانی که علاج میکنن میگوید اینها چی هستند؟ به شکل سگ و مار هستند، ولی اینها هم عقل دارند و مکلف هستند، ولی اینها قدرت اینها کمتر است نظر به اون جنی که گفتیم جنهایی که میپرند. این نوع در انسان هم میتونه در آمدن، ولی چی؟ به شکل همون مار یا به شکل چی میداره در انسان، نیکی نظر به جنی که میپرد، نظر به اون جن این چیتر است، یعنی که ضعیفتر است، ناتوانتر است. اون جن تیار بسیار چالاک است و انسان، یعنی که انسان وقتی که میدارد بسیار اذیت میدهد مسلمان. گفتیم سیم، گفتیم همون جن‌هایی هستند که نمود سیمش در یک جا میستند، زندگی زیست میکنن، استقامت میکنن، بعد از اونجا بعد به یک جا دیگر میکشن. این نمودا همون طبیب‌هایی که تجربه دارن درباره جن، برآوردن جن از بدن انسان، میگن این نمودی که سیم هست، این نمودها میگه خیلی ضعیف هستند، در برآوردن در آمدن در بدن انسان خیلی ضعیف هستند و میگوید که این نمودها تقسیم شده‌اند. بعضی آنها گفتیم جنی که میپرد و همون جنی هست که سبک است، تیز میدرد در بدن انسان. دویمش میگه به همون شکلی که به مار و سگ هستند و سومیش به یک هیئت انسان میاد، مثل که در بالای زمین میرود، در یک جا زیست میکند، یک جا میکشد. و در تجربه میگه ثابت شده است که کسی که ما آنها را مثلا آنها را جن، یعنی که یا که جادو کردن یا که آنها جن دارند در بدنشون، میگه جن تیار باشد، بسیار میگه بسیار چالاک است و بسیار چی است، بسیار یعنی که چی دارد، گفتیم طباع یعنی خوی بدی دارد، بسیار چی است، ضرر رسان است. و اگر دیگرش هست که در شکل سگ و یک مار هست، اینا به شکل چی میان، یعنی که وقتی که در انسان که میدارند به شکل سگ هجوم میکنه انسان یا که مار هجوم میکنه انسان. گفتیم اون به شکلی وقتی که سگ میاد مثل سگ است، وقتی که انسان میدارد وقتی قرآنش که میخوانم مثل سگ هجوم میکنه برای بر روی انسان هجوم میکنه، برای همون آدمی که علاج میکنه که قرآن میخواندش هجوم میکنه برای همون. برای همین یعنی که باز مثل که مار اگه باشد، اون انسانی که وقتی که جنی که مار در بدنش باشد، وقتی که مار در آمده باشد، مثل که مار پیچ می دست و پا را میتابد، جسمش میتابد مثل مار. این بود درباره نمودهای جن. بعد نمودهای جن از جهت دیانت شون چی دین دارند. یکم جنی که کافر گفتیم شیطان، جنی که کافر هستند آنها طایفه های بسیاری هستند. یکمی آنها ابلیس و لشکر ابلیس و چی و لشکر ابلیس. چیزی که الله عز و جل میگوید در سوره کهف 50 آیت: و اذ قلنا للملائکه اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس كان من الجن ففسق عن امر ربه فتتخذونه وذريته اولیاء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمین بدلا. الله عز و جل در آیت میگوید که و اذ قلنا للملائکه، پس ما گفتیم، هنگامی که ما گفتیم برای چی؟ ملائکه ها که سجده کنید، فسجدوا الا ابلیس، همه ملائکه فرشتگان سجده کردند مگر ابلیس سجده نکرد. که ابلیس از چی بود؟ از نمودهای جن هست. فسق عن امر ربه، از طاعت خداوند یعنی نافرمان روایی کرد، از طاعت خداوند خارج شد، بیرون شد. افتتخذونه، آیا شما او را ابلیس و فرزندان ابلیس، یاران ابلیس، لشکر ابلیس دوست میگیرید از غیر من و هم لكم عدو، در حالی که آنها برای شما چی اند؟ دشمنند در حالی برای شما دشمنند. در همین جا گفتیم ابلیس از جملهش چی بود؟ از جمله جن ها بود و یعنی که سرخم نکرد، نافرمان روایی کرد برای خداوند عز و جل. پس از جمله چی؟ شیطان ها گشت، شیطان ها و ابلیس و فرزندان او و لشکر، برای که آنها چی؟ شیطان ها وسوسه میکنند بنی آدم، فرزندان آدم وسوسه میکنند، به کاری بدی میبرند. و درباره همین پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که اذا اصبح ابلیس بث جنوده، وقتی که صبح میشود، یعنی که صبح دم که میشود، ابلیس میگه میفرستاند لشکری خود را هر طرف. برای چی؟ برای اغوا کردن مسلمانان، ای بنی آدم. فیقول من اضل اليوم مسلما البسته التاج، بگوید که کسی که یک نفر را، یک مسلمان را امروز گمراه میکند، پس من برای او تاج آماده کردم، تاج در سر او تاج میاندازم. قال فیخرج هذا، پس یکی از آنها میبیاد، فیقول، میگوید یکی از لشکران او، لم
ازل بی حتی طلق امرأته. پس من میگه چی؟ تا هنوز و وسوسه میکردم که همون مرد زن خود را طلاق کرد. فیقول او شک ان يتزوج. پس شیطان میگه، ابلیس میگه که زود است که زن میگیرد، دویم بار زن میگیرد. و یجیء هذا فیقول، باز یک نفر دیگرش میگه از همون لشکرهای ابلیس، لم ازل بی حتی عق والدی. گفت که تا هنوز من او را وسوسه میکردم که چی؟ پدر نافرمان روایی کرد برای پدر مادرش. پس شیطان چی میگه؟ فیقول ابلیس چی میگه؟ او شک ان یبر، زود است که نیکی کند برای پدر مادرش، زود است که نیکی کند. خیلی امروز که نکرد پگاه میکند، خصوصا این شم چی اون قدر چی نکرد، اهمیتی نداد. و یجیء هذا فیقول، یک تا دیگهش میگه، نفر دیگرش میگه از جنها لشکران او، میگه لم ازل حتی به حتی اشرک. پس من او را وسوسه کردم، برای بد بردم تا آنی که چی به خداوند شریک آورد. فیقول انت. پس میگه که چی؟ انا تو یعنی که تو مرتبه بلند داری. و یجیء فیقول، باز میگوید که چی؟ باز میگوید و یجیء فیقول، باز یکی از یاران او، لم ازل بی حتی زنا، تا هنوز من او را وسوسه میکردم به بدی تا آنی که به زنا، تا آنی که زنا کرد. پس میگه انت ای تو کاری برای شیطان کاری نیک کردی، برای شیطان کاری نیک است مردم چی به زنا دعوت کردن. و یجیء هذا فیقول، پس باز دیگرش میگه که لم ازل بی حتی قتل، تا هنوز وسوسه کردم که آنها را جنگ انداختم به هم دیگر که چی یک مسلمان دیگر را کشت. فیقول انت و یلبسه التاج. پس میگه تو پس او را میپوشاند، همون در بالای سرش میاندازد چرا؟ تاج میاندازد، تاج شیطان، تاج ابلیس. حدیث روایت از ابن حبان و امام البانی في تصحیح صحیح است. گفتیم در همین حدیث خلاصه حدیث چی است؟ که یعنی شیطان ها میروند برای وسوسه کردن مسلمانان، اغوا کردن مسلمانان، به کاری بد بردن مسلمانان به طریقه وسوسه میگه چیست؟ وسوسه این چیزی هست که انسان در دل شیطان در دل انسان میاندازد، یعنی در دل انسان وسوسه میکند. میگه این چی است؟ یک سخنی چی است؟ سخنی که آرام، سخنی پست، که سخنی ناعیانی که در شیطان در چی؟ در قصد در دل مسلمان میاندازد برای گمراه کردنش. میگه وسوسه گاهی میشود که از فعل چیست؟ از فعل شیطانی، همون شیطانی جنی، شیطانی از جن از دیو میشود. برای الله عز و جل میگوید فوسوس لهما الشیطان ما وری عنهما من سوآتهما. سوره اعراف آیات. در همین جا شیطان خودش وسوسه میکند، میگه فوسوس لهما الشیطان، شیطان خودش وسوسه میکند لیبدی لهما. برای وقتی که همون در پیش میدرد آدم علیه السلام و حوا، همونجا شیطان وسوسه میکند برای همون چیزا بخرن، همون میوه‌گی را بخرن. وقتی که میخرن چی وسوسهشو میکند، شیطان خودش وسوسه میکند. پس همون وقتی که همون میوه‌گی در بیشت که میخرن، همون عورتای آنها عورتاشون ظاهر میشوند. برای همین یعنی که چی خدا را رد چی میکنن، نافرمان راه میکنن. باز میگه که در آیه دیگه میگه فقاتل من شر الوسواس الخناس، باز از بدی وسوسه کننده چی خناس همون در نماز وسوسه میکند. باز در آیه دیگه میگه الذی یوسوس فی صدور الناس، در دلهای مردم وسوسه میکند، در سینه های مردم وسوسه میکند. از چی؟ از جن و از چی؟ از جنیان، هم از جنیان و هم از انس، یعنی که چی حتی انسان هم وسوسه میکند، انسان بد وسوسه میکند. چرا؟ انسان بد هم گفتیم شیطان است، وسوسه میکند که برادری مسلمان شه برای انجام دادن کاری ناشایسته. باز میگویند که همین وسوسه اضافه میشد به چی؟ به فعل نفس انسان خودش، به فعل نفس خودش، یعنی انسان در نفس خودش هم نفس میتونه انسان وسوسه کند. خلق الله عز و جل میگه ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس به نفسه. ما هر آینه میگه بیگمان انسان را آفریدیم و میدانیم ما توسوس به نفسه، و میدانیم آن چیزی را که پنهان است، هویدا نیست، عیان نیست. میدانیم اون چیزی را که نفس انسان وسوسه میکند، نفسش یعنی انسان ما توسوس به نفسه، نفسش انسان وسوسه میکند. همون رو میگه خدا ما میدونیم، یعنی که در اینجا اثبات است که نفس انسان خود یعنی همون نفس وسوسه میکند انسان خود مسلمان، همون نفس گفتیم که شیطان است، نفس است و قرین است و خلاصه همینا در بدن انسان است. میگه شیطان ها همه کافران جن شیطان ها هستند، ولی همه شیطان ها میگه اینا از لشکر ابلیس هستند، همه شیطان ها از لشکر ابلیس هستند. کافران جن میگه از اهل کتاب هم هستند، از یهود و نصارا هستند، از یهود و نصارا، حتی
آتش پرست هستند، همه نمودهاش هستند. شیطان ها میگه شیطان ها از جمله شیطان ها چیه؟ شیطان های عادی، شیطان عادی است. از جمله آنها چی است؟ نمودهای دیگه مارید میگن، مارید اما که شورش میکنند، اما که مبارزه برای ضد انسان. از آنها چی است؟ افریت میگن، نمودهای شیطان میگن. افریت میگه تواناتر ای مارید، ای مارید از مارید تواناتر است، قدرتتر است. افریت برای که خال میگیمش. مارید میگه تواناتر است از شیطان عادی. یعنی اینا حتی مرتبه دارند، در توانایی و در چی مرتبه دارند. الله عز و جل سوره صافات میگه که و حفظا من کل شیطان مارید، و حفظا یعنی حمایه و حفظ ما از هر یک شیطان چی؟ شیطان عادی، شیطان مارید، شیطان مارید. برای همین آیت وصف داده است شیطان که در حالتی که او مارید است، ای شورش میکند بر ضد انسان و بر ضد چی؟ شورش میکنه بر ضد خدا. برای همین وصف زیادی داده است برای او، میگه که نه فقط مجرد شیطان است، نه میگه شیطانی مارید است، شیطانی مارید. مارید به معنای چیست؟ به معنای که عاطی، یعنی که نافرمان روا، شورشگر، مبارزه بر ضد حق، مبارزه بر همین میگن شیطان المارید. باز در آیات دیگر میگه که فالعفریت من الجن، همون میگه که سوره نمل 39 آیات فالعفریت قال العفریت من الجن انا اتيك به قبل ان تقوم من مقامك واني عليه لقوي امين. قال عفریت میگه از چی؟ عفریت که از جن، انا از جن هست. انا اتيك من میارم وقتی عرش بلقیس میگه بیار سلیمان میگه عفریت میگه من برای تو میارم، من میارم پیش از آن که تو از جات میخیزی، از مقام اشتگی هستی از جات میخیزی، من برای تو عرش بلقیس میارم. و انی علیه لقوی امین، من میگه برای همین کار قوی هستم، نیرو توانایی دارم و امین هستم، میارم. عفریت گفتم ماریدی چی است؟ مارید قوی است، شدید است. میگه برای همین میگه ما عفریت قوی تر است از مارید قوی تر است و مارید از گفتیم شیطان عادی قوی تر است. در اینا تفاوت دارند، درجه دارند، هر کدومش بالاتر. باز گفتیم که در این دیم گفتیم یکم بفرین دیم چیست؟ قرین چیست؟ قرین هم شیطان کافر است. قرین شیطان کافر است. مهمتش چیست؟ مهمتی که اجرا میکند این چی است؟ که انسان برای بدی برد. از تولد شدن انسان تا مردن شیطان چی؟ امون قرین اینم شیطان است، کافر است. تا مردن انسان وسوسهش میکند، به بدیش میبرد، برای بدی فقط میبردش. جدا از انسان نمیشود تا اینکه انسان وفات نکند. وقتی وفات کرد مهمتش تمام میشود با مردن انسان، ولیکن نامعلوم است کجا میشود کجا میرود. چون که الله عز و جل میگوید روز قیامت میگوید که قال قرین ربنا ما اطغیته ولكن كان في ضلال بعید. همون قرین میگوید که قال قرینه ربنا ای پروردگارا، همون قرین میگوید ما اطغیته، من اینو گمراه نکردم. بین میگه در حالی که روز قیامت دست میکشد از تو، میگه من گمراه نکردم ولكن كان في ضلال بعید. و خودش میگه در چی گمراهی دور بود، در گمراهی آشکار و دور بود. همین جا میگه بین تا قرین دست میکشد از اون وسوسه که انسان از حیات تولد شدنش تا مردنش وسوسه میکند که دست میکشد، میگه من گمراه نکردم، خودش گمراه بود. و چه در حدیث از عبدالله ابن مسعود روایت میاد، عبدالله ابن مسعود قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که ما منکم من احد الا وقد وکل به قرینه من الجن. هر یک از شما، هر یک کسی نفری از شما میگه مگر برای او چی است؟ مگر برای او قرین از جن، قرین از جن چی شده است؟ وکیل شده، یعنی که وکیل امون انسان است، وسوسه میکند او را، یعنی که وکیل عهده‌دار شده است به همون. خداوند در دل انسان قرین انداخته است، شیطانی که وسوسه میکند انسان. قالوا و ایاک یا رسول الله، گفتن حتی تو پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حتی تو هم داری قرین؟ قال و ایاک، گفت که بله من هم، الا ان الله اعانني علیه فاسلم، من هم دارم ولی خداوند مرا کمک کرد بر بالای او، یعنی زور من به بالای او، یعنی کمک کرد خداوند مرا به بالای او که وای در حالتی که پس وای چی؟ پس وای مسلمان شد. یعنی که قرین پیغمبر همون شیطانی که در پیغمبر است وای مسلمان شد. فلا یأمرنی الا بخیر، مرا امر نمیکند مگر به چی؟ به خیر. یعنی به بدی مرا امر نمیکند، فقط به خیر امر میکند. یعنی پیغمبر قرینی که پیغمبر داشت مسلمان شده بود، نه که قرینای ما همش کافر است، برام خب ما رو به بدی دعوت میکند. حدیث در صحیح مسلم است. حتی میگن که آیا همه دیگر قرینا از دیگران مسلمان شده است؟ نه، یگان دلیل است که از دیگران مسلمان شده باشد، قرینای دیگران مسلمان شده باشد. ولی میگن که عمر بن الخطاب وقتی که یک راه که میرفت، شیطان راه عمر رضی الله عنه را چی نمیکرد؟ طی نمیکرد و به دیگر راه میرفت، یعنی میگریخت از عمر. آیا عمر قرین عمر مسلمان شده بود؟ نه، ولی از قوت ایمان و عقیده عمر شیطان میترسید، میگریخت. نه که مقصد این چیز که انسان مؤمن قوی باشد، قوی ایمانش قوی باشد، به سبب ذکر افزایش دادن یا که زیاد کردن ذکر یا طاعت یا قرآن خوانی اینا میتونن که این شیطان خودش قرین خودش ضعیف کنه، سست کنه، لاغرش کنه.
خلی که حدیث از ابی هریره روایت است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قال، پیامبر فرمودند که ان المؤمن لا یمضی شیاطینه کما یمضی احدکم بعیره فی السفر. میگه هر آینه بگمان مؤمن میتواند همون شیطانش سست کند، ضعیف کند، سست و ضعیف کند. بچی به سبب طاعت و ذکر و قرآن خوانی و نماز و اینا سست کند، لاغرش کند، ضعیفش کند، ناتوانش کند. چی طوری که یمضی احدکم، چی طوری که یکی از شما شترش در سفر ضعیف میکند. برای که شتر وقتی در سفر ضعیف، وقتی سفری بسیار میکند در بالاش حمل دارد، بار دارد و ضعیف میشود، خراب میشود، لاغر میشود. همین خیلی میگه انسان مؤمن به ذکر و به دعا و به طاعت چرا شیطان همون قرین شه سست و ضعیف میکند، ناتوان میکند که دیگه دعوت کنیش به ابدی نمیتونه. آیا میگه که همین قرین از لشکر ابلیس فرقیتی دارد؟ بله، میگن در ظاهر خدا داناتر است که قرین مختلف است از چی؟ از لشکر ابلیس. برای ابلیس گفتیم در حدیث بالا گفتیم که همون لشکرهای خشم میفرستند برای چی؟ برای اغوا کردن مسلمانان. اما قرین این فقط چی است؟ به این یک انسان تعلق دارد، از اون انسان جدا نمیشود. بعد قرین انسان فقط چی؟ به بدی دعوت میکند، از طاعت باز می‌دارد، به بدی، به فسق و الفحشاء می‌برد، به منکر دعوت می‌کند، از معروف باز می‌دارد. باز از عبدالله ابن مسعود روایت است که قال رسول صلی الله علیه و سلم ان للشیطان لمه لابن آدم وللملك لمه. گفتیم شیطان لمه دارد. لمه یعنی که یک خطاب کردن روح انسان، خطاب کردن جان انسان، یعنی که شیطان جون ته خطاب می‌کند، یعنی که به تو خطاب می‌کند، درونی خطاب درونی می‌کند و ملائکه هم خطاب درونی می‌کند. میگه ان للشیطان لمه، برای شیطان لمه است به فرزند آدم. ولی الملک لمه، و فرشته هم لمه دارد، یعنی گفتیم چی؟ یک خطاب میکند به انسان، این خطاب درونی نفسی. فاما لمه شیطان، اما لمه شیطان، این خطاب شیطان برای انسان در چیست؟ فاعاد بالشر، پس چی؟ وعده دادن انسان به چی؟ به بدی، یا که بردن انسان به بدی، و تکذیب الحق، و تکذیب کردن حق، دروغ شمردن حق. و اما لمه الملک، اما لمه که خطاب میکند، یعنی که خطاب نفسی که میکند فرشته، این چی است؟ فاعاد بالخير، پس چرا؟ وعده میتید به خیر و تصدیق حق تصدیق میکند. میگه فمن وجد ذلك، کسی که همین یافت، فلیعلم انه من الله، یعنی که حق یافت، یعنی که یک خطاب شد از واسطه فرشته، خطاب نفسی شد که به خوبی، پس دونند که این از خداوند است، پس خدا را فلیحمد الله، خدا را سپاسگزاری کند. و من وجد الاخرى، اگر کسی که یافت که یک بدی خطاب نفسی به بدی رفته است، به بدی دعوت دارد، فليتعوذ بالله من الشیطان الرجیم، پس بگوید که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ثم قرأ الشیطان یعدکم الفقر و یأمرکم بالفحشاء، پس پیغمبر صلی الله علیه و آله آیت خوان که الشیطان یعدکم الفقر، شیطان شما را وعده میتید به چی؟ وعده میتید به چی؟ به کمبغلی و بینوایی. و یأمرکم بالفحشاء، و چی؟ و امرتون میکند به کار چی؟ فحشاء، به کار زشت، به کار ناسزا. این آیت است، حدیث ترمذی و امام البانی صحیح است. گفتیم پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله فرمودند که ضرب الله مثلا صراطا مستقیما، الله عز و جل میگه یک مثال میارد، یک راه راست، صراط مستقیم. و عن جنبی صراط سوران، از دو طرفی صراط، هم راه گفتیم راه مستقیم، راه راست. از دو طرفی راه گفتیم چیست؟ دو دیوار است، فیهما ابواب مفتحه، همون دیوارها دروازه های دارند، از دست راست و دست چپ دست دیوارها. همون دیوارها میگه چی دارند؟ دروازه ها دارند، دروازه کشاده. ولا ابواب ستور مرخاه، در همون دروازه ها پرده های هستند، پرده های آویزان هستند، یعنی که همون دروازه ها باز کرده، یعنی در بالاش پرده دارند. مثال چی داریم؟ و عند رأس الصراط داعی یقول، در همون بالای، در سر همون راه، در سر همین راه صراط، راه راست، در همون بالای راه چی است؟ داعی ای چی است؟ دعوتگری هست، موعظتگری هست. یقول میگوید استقیموا علی الصراط ولا تعوجوا، در گفتیم همون داعی چی میگوید؟ دعوتگر. استقیموا ای راست شوید در همین صراط، در همین راه راست بیایید، طرف چپ و راست مایل نکنید، طرف چپ و راست مایل نکنید، راست فقط بیایید در همین راه. و فوق ذلك داعی یدعو، و فوق ذلك داعی یدعو، و بالا این همون دعوتگر دعا میکند، میخواند، دعوت میکند. كلما هم عبد ان يفتح شيئا من تلك الابواب قال، بنده در همون راه صراط رفته ایستاده است، در راه راست رفته ایستاده است، میخواد یک از همون درها را باز کند، از همون درها را باز کند. پس همون داعی چی میگوید؟ دعوتگر ویحک لا تفتحه انك ان فتحته تلجه، همون داعی در سری گفتیم در پل صراط، در آخر پل، در بالای پل صراط است، در آخر در همون راه است، پل صراط بخشش در همون راه راست هست، در آخر راه در بالای همون سر چی میگه؟ ویحک، انسانی که خواست که دروازه را باز کنه
میکند میگه وای حق، ای در هلاکت نانداز که تو سزاوار اون هلاکت نیستی، خود را در هلاکت نانداز. وای حق لا تفتحوا، باز نکن، نکشا، اما دروازه را نکش، پرده را اقتراف نکن، نکشا. فانک ان تفتحوا تلجوا، اگر تو امون باز کردی، پرده را باز کردی، وقتی که در اون دیدی میدرایی. ثم فسره فاخبره، پس تفسیرش کرد و خبر داد. پیغمبر چی خبر داد که چیست؟ که اگر همون پرده را کشایی پس همونجا میدرایی، در همون دروازه در گرد اطرافی همون راه راست هستن میدرایی. گفت صراط هو الاسلام، گفت که همین صراط، هم راه راست این چی است؟ صراط ای راه راست گفت چی است؟ اسلام است. و ان الابواب المفتحه، همون دروازه هایی که در همین دیوارها هستند، اینا چی هستند؟ اینا آن چه که خداوند حرام کرده است، محارم خداوند، آن چه که خداوند حرام کرده است، آن حدود خداوند، سرحدایی که خداوند گذاشته است. انسان که در آمد حدود خداوند چی پایمال کرد، در حرام غلطید. و ان الستور المرخاء حدود الله، گفتیم اونا چی هستند؟ همون دروازه ها گفتیم چی هستند؟ اون محارم خداست. و هم پرده چی است؟ پرده ای که آویزان شده است، اینا حدود خداوند هستند. حدود، اما حدود باید انسان باید نگذرد، گذشت در چی؟ در چیزی که حرام کرده است خداوند، در اونها غوطه میزند. برام گفت پرده ها چی هستند؟ حدود، یعنی که همون سرحدی که مانده است خداوند. و ان الداعی علی راس الصراط، اونی که در آخری صراط است که دعوت میکند که راست بیا، اون چی است؟ در آخر راه اون قرآن است که دعوت میکند انسان. و ان الداعی من فوقه، اما که دعوت میکند از بالای این، واعظ الله فی قلب کل مؤمن، اما موعظتگری در چی؟ موعظتگری خداوند در دلی هر یک مسلمان، یعنی که ملائکه هست که انسان به چی دعوت میکند؟ به نیکی دعوت میکند. در بالای اون میگه و ان الداعی من فوقه، همون دعوتگری در بالا هست، اون چی است؟ موعظتگری از خداوند که در دل هر یک مؤمن است، در دل هر یک مؤمن که برای راست دعوت میکند انسان. یعنی که همون داعی گفتیم ملائکه فرشته است که به چی؟ به خوبی، برای خوبی دعوت میکند مسلمان. برای چی میگه خداوند وقتی که قرین و انسان آفرید، قرین برای هر یک مسلمان یا که هر یک انسان است، در مقابل اون یک فرشته آفرید، فرشته انداخت در اون انسان که به خوبی دعوت کند. برای که از یک طرف اگر انسان که قرینی که شیطان قرین که است به بدی دعوت کرد، در مقابل اون چی؟ فرشته به خوبی دعوت میکند، به نیکی دعوت میکند انسان است. آیا میگه این بود درباره چی؟ درباره بعد وقتی که کودک تولد میشود، وقتی کودک تولد میشود آواز میبرد. در حدیث ابو هریره است پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله میفرماید ما من مولود یولد الا نخسه شیطان، کدام کودکی تولد میشود، کدام جنین یا فرزندی تولد که میشود مگر او را شیطان یک سیخی میزند، فیستحل صارخا من نخس شیطان، پس آواز سخت میبرد، گریه سخت میکند از چی؟ از همون سیخ زدنی، مثل سوزن زدنی چی؟ شیطان. الا میگه ابن مریم و امه، مگر کی؟ مگر عیسی علیه السلام و مادرش. پس ابو هریره میگه که اقرأوا ان شئتم، بخوانید اگر خواستید سوره آل عمران 36 آیه، و انی اعیذها بک و ذریتها من الشیطان الرجیم. این در اینجا میگه که من یعنی که نگاه میدارم یا که در حمایت من است، انی اعیذها بک و ذریتها من الشیطان الرجیم. آنها را چی میکنم؟ آنها را در پناه خودم نگاه میدارم از چی؟ از شیطان رانده شده. این درباره جن و باز دوام دارد ان شاء الله.